13 سپتامبر 2016 911 یه تماسی دریافت میکنه از یک زنی که خیلی آروم و با زمزمه میگفت دزدیده شده و تنها چند قدم فاصله داره با آدم رو باش. این زن تلاش میکرد مردی رو که دزدیدتش و خونه‌ای که الان داخلشه رو به 911 توصیف کنه، اما کار خیلی سختی بود. هر لحظه ممکن بود مرد آدم رو با بیاد سراغش، تماسش با 911 قطع شه و جونش به خطر بیفته. اول اینترو گفتیم یک زنی با 911 تماس میگیره، میگه یکی دزدیدتش و الان جونش در خطره. بریم یک بخشی از تماسش با 911 رو با هم گوش کنیم و برگردیم به ادامه ماجرا. 911, what is the address to your emergency? 5 Street Laundromat. North Street Laundromat. What's the problem? I've been abducted. Who abducted you? Sean Green. You said John Green? Sean Great. Where's he at now? Asleep. Where's he sleeping at? In the bedroom. I'm in the bedroom with them. What color's the house? You don't know what color the house is? No. Please hurry. Does he have a car? No. What's your phone number you're calling me from? I don't know. Does anybody actually live there? I think they've been abandoned. Does he have a weapon? He's got a taser. What does he look like? Is he a white male or a black male? White. Are you injured? A little. What color's his hair? Brown. Do you know what color his eyes are? What's he wearing? Nothing right now. Okay, stay on the phone with me. Stay on the line with me, okay? Is he still sleeping? Is there any way you can get out of the building? I don't know without waking him, and I'm scared. And if you told him you had to go to the bathroom, he would do something to you? Yeah. Because he had me tied up. So are you tied up now? Well, yeah, but I kind of freed myself. Is it his phone you have? Yeah. Yeah, we have officers we're sending. Please send enough. Okay. پلیس در نهایت میرسه به اون خونه و زن رو نجات میده، اما این تازه شروع پرونده ماست. قرار نیست ماجرا به همین سادگی باشه و تازه سورپرایز های مختلفیه که میخواد برای پلیس شروع شه. نیروی پلیس در کمال تعجب 2 جسد رو توی اون خونه پیدا میکنه. حالا دیگه پرونده فقط یک پرونده آدمربایی نبود، تبدیل شده بود به پرونده قتل. بریم ببینیم شخص آدمربای ما کی هست امروز. شان گریت قاتل پرونده امروز ماست. توی شهر میرین در اوهایو به دنیا آمد و وقتی من داشتم دوران کودکیش رو بررسی می کردم بسیار دوران کودکی معمولی داشت. 3 بچه بودن. خیلی عادی زندگی می کرد. روابط عمومیش با خواهر و برادراش یا حالا بقیه بچه ها عالی بود، با همسن و سالاش عالی بود. ورزش مورد علاقش فوتبال و سافتبال بود. با بچه های توی محلشون معاشرت داشت. خونگرم بود، صمیمی بود. تا اینکه ما میرسیم به 6 سالگیش. 2 روز قبل از تولد 6 سالگی شان، والدینش در 6 آگوست 1982 از هم طلاق میگیرن. بعد از این طلاقی که اتفاق میافته توی زندگی شان، یه مقدار شرایط براش عوض میشه. از نظر روحی روانی مثل خیلی از کودک‌های دیگه‌ای که ما توی پرونده‌های جنایی بررسی کردیم به مشکل میخوره، در حدی که دوران مهد کودکش رو وقتی داشت میگذروند به سختی توی مهد کودک میموند. والدینش هی باید نوبتی میرفتن دنبالش، بیقراری میکرد. با وجود مشکلاتی که بعد از طلاق توی دوران کودکی و به قول خودمون دبستان واسش پیش اومد، وقتی به های اسکول رسید، به دوران دبیرستانش، شرایط یه مقدار براش بهتر شد. شان جزو
بچه سکسیا و بچه خوشگلای مدرسه‌شون بود. دخترها خیلی بهش علاقه نشون میدادن، خیلی جذبش میشدن، میگفتن این آدم خیلی اترکتیوه، خیلی جذابه و سر همین موضوع با وجود اون ناراحتی هایی که از دوران کودکی داشت با خودش حمل می کرد. وقتی میگم ناراحتی یعنی اکثر مواقع وجودش پر از خشم بود، وجودش پر از حسادت بود، پر از تنفر بود به همه چیز، به همه کس. اما توی دوران دبیرستان میتونست یک سرپوشی بذاره، یک کاوری بذاره روی این احساساتش. به خاطر این جذابیتی که داشت و جلب توجهی که میکرد دخترها بهش اهمیت میدادن، توی دوران دبیرستان به روی خودش نمیبینه. هیچکی نمیدونست که این آدم یک درگیری های درونی داره. همیشه این آدم رو میدیدن خوشتیپه، لبخند رو لبش داره، میگه میخنده، گرم میگیره. وقتی که شان 11 سالش بود، مادرش با یک آقایی آشنا میشه و به خاطر این آشنایی مجبور میشن اون ایالت رو ترک کنن، برن به یک ایالت دیگه. اما شان از این آقا اصلا خوشش نمیومد، از دوست پسر مادرش اصلا خوشش نمیومد، از ارتباطشون راضی نبود، ناراحت بود و مجبور شد که برای دوری از دوست پسر مادرش، دوری از اون محیط، بره و توی 4 سال آینده با پدرش به زندگی ادامه بده تا حالا دیگه به سن قانونی برسه و بتونه کامل مستقل زندگی کنه، زندگیشو جدا کنه، بره خودش سراغ اون زندگی مجزا. من خیلی هم تحقیق کردم که ببینم به چه دلیل یا دلایلی از دوست پسر مادرش خوشش نمی اومد، اما هیچ چیز خاصی پیدا نکردم. اینکه حالا دوست پسر مادرش بهش تعرضی بکنه، تجاوز بکنه یا کتکش بزنه، توهینی بکنه، توی هیچ منبعی چنین چیزهایی رو ذکر نکرده بودن. من بیشتر فکر میکنم یک سری اختلافات جزئی و مسائل کوچیک کوچیک بین این دو نفر بود و با توجه به اون خشم و نفرت و عصبانیتی که شان نسبت به آدم‌ها کلاً توی زندگیش داشت، از این دوست پسر مادرش هم خوشش نمی اومد. گفتیم توی دبیرستان خیلی محبوب و جذاب بود دیگه. اتفاقاً به عنوان یکی از بازیکن‌های بیسبال هم میره شرکت میکنه، خیلی محبوب میشه، خیلی داشت خوب پیش میرفت. اما در اثر یک حادثه توی همون بازی دستش میشکنه و مجبور میشه یک جراحی انجام بده. درست چند وقت بعد از اون جراحی یک توموری براش به وجود میاد که باز مجبور به یک جراحی دوم میشه. این جراحی پشت جراحی و آسیبی که به دستش رسیده بود، همه اینا با هم باعث میشه که دیگه نتونه بیسبال رو ادامه بده. شان یه خواهر ناتنی هم داشت و این دو نفر با هم خیلی صمیمی بودن. درسته که خونی با هم خواهر و برادر نبودن، اما خیلی صمیمی بودن. صمیمیتشون اما یه مقدار دارک بود، نه اون مدل صمیمیتی که حالا الان ما تو ذهنمون میاد یا ما با خواهر و برادرمون ممکنه داشته باشیم. از چه نظر میگم دارک؟ این دو نفر توی اوقات فراغتشون میرفتن یه جا میشستن و راجع به یک فانتزی عجیبی صحبت میکردن. اون هم فانتزی قتل مادرهاشون. خب این موضوع خیلی عجیبه و اینکه 2 آدم توی سنین بسیار جوان، وقتی که خیلی جوان هستن، راجع به قتل مادرشون بشینن و اصلا تاپیک اصلیشون این باشه وقتی با هم حرف میزنن، به جای اینکه از مدرسه چجوری گذشته و حالا این پسر چجوری بود و اون دختر چجوری بود و بحث هایی که تینیجرها ممکنه داشته باشن بین خودشون، میشینن و راجع به اینکه چطوری دوست داریم مادرمون رو به قتل برسونیم با هم صحبت میکنن. خب به خاطر این جذابیتی که جان داشت، دوست دخترای زیادی هم توی زندگیش می اومدن و میرفتن. یکی از دوست دختراش میگه اون زمان من کاملا متوجه این دوگانگی رفتار، دوگانگی شخصیت شدم توی دوران های اسکول. زمانی که تو مدرسه بودیم خیلی میگفت، میخندید، شاد بود، خودشو آدم کول و باحالی نشون میداد. اما وقتی که ما میرسیدیم خونه، خب مثلا خونه هم رفت آمد داشتن،
اصلا از در خونه که وارد میشد یه کاراکتر دیگه میشد، میافتاد رو مبل ساکت میشد، حالا خودش مشغول خوندن یه مجله چیزی میکرد یا چشاشو میبست چرت میزد. اصلا اون پسر با انرژی که خیلی سعی میکرد باحال و خفن رفتار کنه یهو تبدیل میشد به یک پسر منزوی ساکت که هیچ تمایلی نداره با کسی ارتباط برقرار کنه. میگفت علنا شما افسردگی رو توی این آدم میتونستی ببینی اگر خارج از محیط مدرسه بودی. خب این افسردگی که توی این بازه زمانی به شان دست داده میتونه به خاطر اون موضوع جدایی عاطفی باشه که به خاطر حالا جدا شدن والدینش، طلاق والدینش برای شان به وجود اومده. یه مقدار بیایم جلو برسیم به سن 18 سالگیش. اولین رفتار عجیب خودش رو نشون میده. وقتی که 18 سالش بود به خاطر فشار دادن گلوی یکی از دوست دختراش دستگیر میشه. خب سنش خیلی کم بود و متاسفانه اون دختر هم رضایت میده، اما به شرط اینکه شان دیگه نره سراغش، دیگه نره سمتش. نمیفته زندان. دوباره چند وقت بعد با یک دختر 17 ساله‌ای آشنا میشه، به عنوان دوست دختر دوست پسر بودن با هم و مجدد دستگیر میشه شان به خاطر اینکه تلاش داشت تا این دوست دخترش رو هم خفه کنه. اما این بار دوست دخترش رابطه‌شو با شان تموم نمی‌کنه. بعد از اینکه حالا شان با یک وثیقه ای از لاک میاد بیرون و حالا یه تعهدی میده که دیگه این کارو انجام نده و از این تعهدای الکی که بارها توی کیس ها دیدیم و عملاً اون شخص مهاجم نه متاسفه و نه قصد داره که واقعا دیگه اون کارو انجام نده، فقط یه چیزی میگه که بتونه بیاد بیرون. دوست دخترش ارتباطشو باهاش قطع نمیکنه، با هم توی رابطه میمونن به امید اینکه شان حالا یه لحظه عصبانی بوده، خشمگین بوده و یه کاری کرده و شاید تغییر رفتار توی این آدم به وجود بیاد. 8 ماه بعد یک بحثی بین این دو نفر پیش میاد و این بحث انقدر شدت میگیره که دوست دخترش میگه من نمیخوام دیگه با تو رابطه باشم. اون موقع تصمیم میگیره ارتباطش رو با شان قطع کنه. اما شان یه کار عجیبی میکنه. یواشکی وارد خونه این دوست دخترش میشه، زیر مبلشون قایم میشه. اونم چی؟ نه با دست خالی، با یک چاقو، از این چاقو قصابیا. منتظر میمونه تا دوست دخترش بیاد خونه بهش حمله کنه و حالا یه آسیبی بهش برسونه یا به قتل برسونتش. اما خوشبختانه این دختر تا چندین ساعت نمیاد خونه و این میشه که شان دست از پا درازتر برمیگرده خونه و نمیتونه اون روز اون نقشه شومی که تو سرش داشت رو عملی کنه. به هر حال شان میفهمه که این رابطه دیگه براش تموم شده است، این دختر تمایلی نداره. باز هم اشاره میکنم چون که خیلی جذاب بود، نیازی نمیدید حالا بچسبه به یک دختر و خیلی بهش التماس کنه که نه تو باید با من توی رابطه باشی. میگه خب به جهنم، من میرم سراغ یکی دیگه. در طول زندگیش با زنهای مختلفی آشنا میشه. دوست دختر خیلی داشت. خیلی از این دخترها اسماشون توی منابع ذکر نشده، برای همین من مثلا میگم دوست دختر اولش، دوست دختر چندمش، اسم رو ذکر نکردن، خواستن آن نام بمونن، ناشناس بمونن. و تا چند سال آینده با 3 زن مختلف آشنا میشه، وارد یک رابطه جدی میشه، در حدی که با هر کدوم صاحب یک فرزند میشه. اما به سرعت اون زن وقتی که چند ماه از ارتباطش، چند سال میگذره، متوجه رفتارهای عجیب شان میشن، ارتباطشون رو قطع میکنن. باز شان میره سراغ زن بعدی، قطع میکنه ارتباطش رو. وقتی هویت و رفتار واقعی شان رو میبینه میره سراغ زن بعد. اینطوری میشه که 3 زن مختلف تو زندگی این آدم میان، 3 زنی که شان از هر کدوم صاحب یک فرزند میشه. من دیگه تو همین حد براتون خلاصش کردم چون علنا خیلی اتفاقای خاصی بین زندگی شان و این 3 زن و حالا بچه‌هاشون نیفتاده. تمام الگو رفتاری که تا الان تعریف کردم بوده دیگه. حالا هی دونه دونه وارد جزئیاتشون نشدم که حوصله سربر بشه پرونده. اما یکی از همسرهای سابقش به نام امبر نیکول یه حرفی میزنه. میگه اون موقعی که من متوجه شدم شان رفتارهای عجیب و غریب داره، رفتارهای سمی داره، زورگو، خشونت نشون میده و بهش گفتم که ما دیگه نمیتونیم ارتباطمون رو با هم ادامه بدیم. تازه هم بچه‌مون به دنیا آمده بود. شان یک تهدیدی میکنه منو
که این تهدیدش خیلی ساید افکت بدی تو زندگی من میذاره. شان بهش میگه ببین اگر تو بخوای از من جداشی و من نتونم دخترمو ببینم، هیچ کسی توی دنیا نمیتونه دختر منو ببینه. خب این خیلی تهدید دارکیه. این یعنی علنا اگر که تو بخوای از من جداشی، من دخترمون رو میکشم، به قتل میرسونم که تو هم نتونی بچه‌مون رو داشته باشی. اما این تهدید رو شان خوشبختانه عملی نمیکنه و بعد از یه مدت باز سرگرم یک زن جدیدی میشه. میرسیم به دورانی توی زندگیش که دیگه فقط آشنا شدن با زنهای مختلف و نشون دادن خشونت بهشون جان رو ارضا نمی کرد. اون هیجانی که نیاز داشت بهش رو دریافت نمی کرد و این میشه که رو میاره به خلافهای کوچیک کوچیک. شان با یه اکیپی آشنا میشه، چند تا نوجوان که اینا هم خیلی کله هاشون داغ بود و عاشق این بودن بتونن از طریق یه خلافی یه پولی به دست بیارن. با هم تیم میشن و میرن یک جواهر فروشی رو سرقت کنن. اما خب برنامه ریزیشون خیلی کشکی بود و به سرعت پلیس دستگیرشون میکنه و این میشه که شان 4 سال میفته زندان. بعد از زندان شان با یک خانومی آشنا میشه به نام کریستینا هلدرت. رابطش با کریستینا مثل خیلی از روابط دیگهش اوایلش خیلی عالی بود، همه چیزاش خیلی خوب پیش میرفت. اما یه ذره که از این رابطه میگذره، شان اون نقابش رو برمیداره، دیگه نمیتونه نقش بازی کنه و اخلاق و هویت واقعیش رو به کریستینا نشون میده. شروع میکنه زور گفتن بهش، کتک زدنش و بابت هر چیزی فریاد میزد سرش، خشونت به خرج میداد، خشونت نشون میداد. خیلی به کریستینا حسودی میکرد به این که با چه آدم‌هایی کریستینا در ارتباطه، کجا میخواد بره، چه ساعتی میخواد بره. رفتاری که بسیار در یک رابطه مسمومه و به هیچ عنوان نرمال نیست. شروع کرد کنترل کردنش. هر جا که میرفت میگفت باید به من بگی، براش تعیین میکرد که تو کجا باید بری، کجا نباید بری، چه ساعتی بری، چه ساعتی بیای. و به همینجا ختم نشد. در کنار این رفتارهای سمی شروع میکنه بی‌تفاوتی کردن به کریستینا، سردی نشون دادن، با حالت اینکه ببین من خیلی سکسیم، برای من یک عالمه آپشن ریخته و من دارم لطف میکنم به تو که باهات توی رابطه‌ام. اگه من نباشم هیچ کس دیگه‌ای با تو وارد رابطه نمیشه. سکسش رو با کریستینا قطع میکنه، خیلی کم رنگ میکنه، باهاش اصلا زیاد حرف نمیزده، حسابش نمیکرده. و تمام اینا فکر نکنید در عرض چند سال اتفاق افتاد، در عرض چند ماه پیش اومد توی رابطه‌شون. کریستینا علنا گیج بود. باورش نمیشد که بابا همین چند ماه پیش بود من با تو با این شور و شوق وارد رابطه شدم، تو انقدر هیجان داشتی، تو انقدر خوشحال بودی از اینکه ما با هم وارد رابطه شدیم، این همه قربون صدقه من میرفتی، حرفهای عاشقانه میزدی و الان بعد از چند ماه از این رو به اون رو شدی، قشنگ شرق به غرب شده رفتارت. به هر حال کریستینا همچنان توی رابطه مونده بود و دنبال یک فرصتی بود که بتونه از این رابطه نجات پیدا کنه، خلاص شه. ببینید وقتی که آدم‌ها درگیر خشونت خانگی هستن، ما از بیرون میشنویم که یک شخصی داره به طور مثال اون زن رو مورد خشونت خانگی قرار میده و بعد میگیم خب چرا از اون رابطه نمیاد بیرون، بیاد بیرون. اما واقعیت به همین راحتی نیست. هزاران عامل مختلف وجود داره که بیرون اومدن از اون سیچویشن رو برای اون شخصی که مورد خشونت قرار گرفته سخت میکنه. خیلی موارد هست. مثلا من بارزتریناشون رو میگم. اون شخصی که داره خشونت اعمال میکنه تهدید میکنه اون طرف رو یا تخریبش میکنه، از نظر شخصیتی خیلی تخریب میکنه اون حالا زن رو، اعتماد به نفسش رو از بین میبره، باورهاش رو تغییر میده، بهش این رو تلقین میکنه که تو بدون من هیچی، پوچی و اگر من تو زندگی تو نباشم تو یک روز هم دووم نمیاری، هیچکی به تو نگاه نمیکنه. یا این افراد رو نیازمند میکنن به خودشون. در کنار تمام اون خشونت هایی که به خرج میدن،
4 تا کار خوبم میکنن و سر همون 4 تا کارم هزار منت میذارن، بزرگ نمایی میکنن که ببین من تو زندگی تو این کارا رو میکنم. چیزای خیلی وقتا کوچیک، مثلا ببین من ماشین لباسشویی تو تعمیر کردم، من اگه نباشم دیگه کی میخواد واسه این کارا رو بکنه. به طور مثال چیزهای خیلی کوچیک و بی اهمیت رو بزرگ نشون میدن که پارتنرشون ازشون ممنون باشه و پیش خودش این فکر رو بکنه که آره ها، این الان بهترین آپشنیه که من دارم. یا توی بعضی از موارد افراد رو تهدید میکنن که تو اگر هر روزی که بخوای با من از رابطه خارج شی، من فلان بلا رو سرت میارم، میرم سر خانواده‌ات یه بلایی میارم. این کارو کرد دیگه. شان هم به یکی از همسرهای قبلیش گفت اگه بخوای از من جدا شی دخترمون رو بگیری، من دخترمون رو میکشم، که اگه من نمیتونم داشته باشمش هیچکی نمیتونه دخترمون رو ببینه توی دنیا. برای همین کریستینا هم به این راحتی واقعا نمیتونست. حالا کریستینا یا هر زن دیگه‌ای که درگیر خشونت خانگی هست اونطوری نیستش که ما میشنویم خیلی راحت بگیم ای بابا خب تو داری میبینی اینجوری میکنه چمدون تو جمع کن برو. نه، واقعا افرادی که تحت خشونت خانگی هستن جدا شدن از اون زندگی، از اون محیط خیلی براشون سخت‌تر از چیزیه که ما داریم از بیرون نگاه میکنیم و تصور میکنیم. به هر حال کریستینا منتظر یک فرصت مناسب بود که بتونه این رابطه رو تموم کنه و اون فرصت هم به وجود میاد. البته یک مقدار دارک، اما به هر حال یه روز سر یک موضوعی با هم بحثشون میشه، سر یک موضوع خیلی خیلی الکی، و انقدر شان عصبانی میشه، عصبانیتش به حدی میرسه که حمله میکنه به کریستینا و تا اونجایی که زور داشت گردن کریستینا رو فشار میده. یک نکته رو دقت کردید؟ این خفه کردن و فشار دادن گلوی زنها توسط شان یک الگوییه که از دوران نوجوانیش، از رو اولین دوست دخترش داره اینو پیاده میکنه تا همین الان که حالا با یک شخص دیگه‌ای در ارتباطه. اکثر مواقع توی روابطش وقتی به اوج عصبانیتش میرسه شروع میکنه خفه کردن اون آدم. خب خفه کردن آخرین کاری بود که انجام میده. قبل از این خفه کردن کلی هم کتک زده بود کریستینا رو و کریستینا با صورت واقعا خون‌آلود، با صورت کبود، با گردنی کبود، صدایی که دورگه شده به خاطر این فشار زیاد، میره پیش پلیس و از شان شکایت میکنه. اما نکته هرس‌درار و ناراحت کننده توی کیس اینه که شان رو 180 روز میندازن زندان. شما دارید میبینید این آدم اقدام به قتل کرده، تا حد مرگ یک زن رو کتک زده و تلاش میکردش که توسط خفگی این زن رو بکشه. 180 روز براش زندان میبرید. واقعا آدم نمیدونه چی بگه. اما شان فقط توی روابط عاطفیش آدم خشنی نبود، آدم ناموفقی نبود. اون توی روابط دوستانش یا با آدمهای دیگه هم همینطوری بود. مثلا یه بار با یکی از دوستاش سر یه موضوع خیلی الکی بحثشون میشه و شان یک تهدیدی میکنتش. بهش میگه meet the other me، یعنی یه جورایی تو مایه های حالا اون سوی منو میبینی، اون سوی منو خواهی دید، اون یکی منو میبینی. یه همچین تهدیدی که حالا رومو بهت، اون روی سکه رو دنبال این بودم، اون روی سکه رو بهت نشون میدم. بعد از این که مجبور میشه رابطهش رو با کریستینا هم قطع کنه، علنا یک مدتی توی زندگیش حالتی بود که با زنهای مختلف آشنا میشد، خیلی هرز میپرید یا خلافهای کوچیک کوچیک میکرد، خلافهایی که دزدیهای خیلی ریز که منجر به دستگیریش نمیشد، اما یک زندگی عامیانه بگم لشواری رو بزرگوار در حال ادامه دادن بود. برسیم به روزی که پلیس وارد خونش میشه و دستگیرش میکنه. گفتیم تماسی با 911 گرفته میشه، آدرس رو میده به پلیس، پلیس میاد و وارد خونه شان میشه، 2 تا جسد پیدا میکنه و شان رو هم دستگیر میکنه. نام این قربانی که با 911 تماس گرفته، این خانوم، بنا به درخواست خودش توی هیچ منبعی ذکر نشده. برای همین من همون قربانی آخر صداش میکنم. بعد از صحبت و مصاحبه با این خانوم، با این قربانی، پلیس متوجه میشه که این خانوم به مدت 3 روز توی خونه شان بود و توی این 3 روز
بارها و بارها شان بهش تجاوز کرده بود. دستاشو یه جا بسته بود و این خانم نمیتونست فرار کنه. این رو هم من بگم توی چنین کیس هایی قربانی های تجاوز در بیشتر ایالت ها این حق رو دارن که هویتشون افشا نشه. یعنی پلیس اصلا اسمی رو به منابع خبری به خبرنگاران نده و وقتی که چنین حرفی رو میزنن منبع خبری یا خبرنگاری، وبسایتی، روزنامه‌ای، مجله‌ای هم حق نداره بره یواشکی اسم اون قربانی رو پیدا کنه و حالا افشا کنه. اگر که این کار کنه نظر قانونی اون شخص یا اون مؤسسه به مشکل میخوره، باید حالا جریمه‌های نقدی سنگینی پرداخت کنه و داستان‌های دیگه. اینو گفتم یه توضیح کوچیک بدم براتون عجیب نباشه که چطور توی یک کیس به این مهمی نام قربانی رو ذکر نکردن. شان میره برای بازجویی و خب ازش میپرسن که این زن تو خونه تو چی کار میکرد؟ چرا گروگان گرفته بودیش؟ شروع میشه حرفای عجیب غریب زدن شان. میگه که من زندانیش نکرده بودم، ما با هم در ارتباط بودیم و ما قرار ازدواج داشتیم با هم دیگه. حالا میخوام یکم از رابطه این دو نفر براتون بیشتر بگم که ببینیم آیا اصلا حرف شان صحت داره، اصلا چه جوری با این قربانی آشنا شده. این خانم 38 سالش بود و علنا رابطه‌ای که با شان داشت از این روابطی بودش که شان رو مثل برادر خودش میدید. برای اولین بار هم توی یک روز تابستونی توی سال 2016 با هم آشنا شدن. شان توی پارک بود، این خانم هم توی پارک روی چمنا نشسته بود. خیلی شما این عادت رو توی کشورهای اروپایی، کانادا، آمریکا میبینید که وقتی هوا گرم میشه مردم میرن توی پارک ها یه زیراندازی میندازن، حالا یه ناهاری میخورن یا حالت پیکنیک مانند. این خانوم هم همین کارو کرده بود، میخواست از اون آفتاب و گرمای روز تابستون لذت ببره. شان هم که طبق معمول داشت برای خودش ول میگشت تا حالا یه کسی رو به عنوان تومه قرار بده یا هرچی و با این خانوم آشنا میشه. خیلی این خانوم مهربون بود، ناهارش رو با شان تقسیم میکنه، با هم صمیمی میشن، با هم حرف میزنن، اما این صمیمیت رو این خانوم در حدی نگه میداره که به شان اجازه نمیده از یه حدی بیشتر وارد شه که صمیمیت تبدیل به یک صمیمی عاطفی، احساسی یا جنسی بشه. این به این معناست که شان روزهای بیشتری رو با این خانوم وقت میگذرون که بتونه به قول خودمون مخشو بزنه. در ادامه این آشنایی شان متوجه میشه این خانوم خیلی خانم مذهبیه و خب شان هم از در مذهب وارد میشه. میره یه سری جمله و اینا از انجیل حفظ میکنه، میاد میگه آره منم با تو همین عقیده رو دارم، اینا رو به اون خانوم میگه. میخواست بگه ببین من تو خیلی با هم نقطه مشترک زیاد داریم. هر جا که میومدن با هم صمیمی‌تر شن، شان سعی میکرد یکم رابطه رو اروتیک کنه و این خانوم میکشید کنار. حتی چندین بارم به شان گفته بود که من به خاطر باورهای مذهبی که دارم و همینطور حسی که روی تو دارم دلم نمیخواد با تو وارد یک رابطه جنسی بشم، نمیتونم، به باورهای من احترام بذار و بذار همین حس خوبی که بینمون وجود داره، من احساس میکنم تو مثل یک برادر برای من میمونی، بینمون ادامه پیدا کنه، این رو از بین نبر. سختگیری و جدی بودن این خانوم برای حفظ رابطه در همون حد جوری بودش که حتی شماره تماس و آدرس خونش رو هم به شان نداده بود. یعنی این دو نفر علنا با هم یه جا قرار میذاشته، مثلا تو همون پارک هم دیده بودن میگفتن هفته دیگه ساعت 3 دوباره تو همین لوکیشن میبینمت، به طور مثال. اینجوری یعنی این خانم قراراش رو با شان میذاشت. شان میبینه از هر راهی وارد میشه، آخرش به بنبست میرسه. هر چیزی رو میاد امتحان کنه، این خانم قبول نمیکنه که باش وارد رابطه جنسی بشه و این برای شان تبدیل به یک عقده میشه. خب شانی که از دوران نوجوانی دست رو هر دختری میذاشت، طرف بودو میومد سمتش، اصلا دوست دختراش و زنایی که تو زندگیش بودن اینجوری تهدید میکرد که برای من ریخته، برای من پر آدمه، برای من پر دختره، من لطف کردم که با تو رابطه هم. الان یه زنی پیدا شده بود که بهش میگفت نه، تو هر کسی که هستی باش، تو برای من در حد یک برادری، این حسیه که من نسبت به تو دارم و به هیچ عنوان نمیتونم باهات وارد رابطه جنسی بشم.
میاد پیش خودش میگه بذار من این باورهای مذهبی و اون حس انسان دوستانه‌ای که توی این خانم وجود داره رو یه ذره قلقلک از اون سو استفاده کنم. 11 سپتامبر 2016 بالاخره میتونه این خانم رو متقاعد کنه که باشه تو نمیای خونه من، اصلا اون حرف هایی که من زدم با هم بیا سکس داشته باشیم اصلا اونا رو فراموش کن. میدونی چیه؟ الان که من بیشتر فکر میکنم میبینم که منم علاقه ندارم اصلا با تو رابطه جنسی داشته باشم، من هم به تو نگاه یک خواهر رو دارم، اما بیا خونه من مثلا حالا امروز فردا من یه سری لباس دارم، این لباس ها رو خیلی وقت از تو کمدم ریختم بیرون، اینا رو من نمیپوشم، میخوام بدم به یکی، به یه مؤسسه خیریه‌ای، به یک انسان نیازمندی، اما من کسی رو هم سراغ ندارم. تو که یک سر کلیسا میری و میای و آدم دور و برت افراد نیازمند رو دور و برت میشناسی، بیا اینا رو بردار ببر. و همینطور این که من خیلی جدیداً به مذهب علاقه پیدا کردم، بیا با هم یه چند خط هم انجیل بخونیم. میدونید دقیقا همون حالت یه توتی دارم با ارزن رو پایی میزنه، ولی خب حالا بیا با هم انجیل بخونیم با یه روش دیگه. و این خانوم میگه باشه کار خیرخواهانه من قطعاً تو شرکت میکنم. اینطوری میشه که میکشونتش خونه. این خانوم هم با فکر این که خب ما قرار بود با هم یه انجیلی هم بخونیم، حتی با خودش انجیل میاره. به محض این که وارد خونه شان میشه، یعنی هنوز چند دقیقه از ورودش نگذشته بود، شان در خونه رو قفل میکنه و بهش میگه که هیچ جا حق نداری بری. اون انجیلی که دستش بود و دستش میکشه بیرون، پرت میکنه یه گوشه، میگه قراره همینجا بمونی. خب این خانم خیلی شاک میشه، خیلی عصبانی میشه و درگیری بینشون پیش میاد. در اثر این درگیری این خانم خیلی کتک میخوره از شان و الگویی که ما میدونیم، شان دستش رو میذاره دور گردن این خانم، خفش میکنه. اما این خفگی رو تا حدی پیش میبره که این خانم بیهوش میشه، جوری نمیشه که جونش رو از دست بده. وقتی که به هوش میاد چشماش رو باز میکنه، متوجه میشه که توی یه حالت خیلی عجیب غریبی بسته شده به تخت و بعد از چند دقیقه شان میاد سراغش، شروع میکنه بهش تجاوز کردن. توی اون 3 روزی که این خانوم خونه شان زندانی بود، وضعیتش همینطوری بود، مدام توی پوزیشن های مختلف و حالا به گفته خودش توی این کیس پوزیشن های عجیب غریب. شان این آدم رو میبست، بهش تجاوز میکرد، میرفت حالا یه چیزی میخورد، کاراشو میکرد، خودشو سرگرم چیز دیگه میکرد، دوباره بعد از چند ساعت چند دقیقه میومد سراغ این خانم. این تجاوزها بسیار خشن بود، همراه با کتک زدن بود، همراه با خفگی بود. چندین و چند بار این خانم در اثر خفگی که در حال تجاوز داشت بهش اتفاق میافتاد بیهوش میشه، از حال میره، دوباره بعد از حالا چند ساعت به هوش میاد. ببینید انقدر این تجاوزها افتضاح بود، شدید بود میزان خشونتش که خونریزی واژینال و خونریزی مقعدی برای این خانم به وجود میاد. شما یعنی حجم خشونت رو در این کیس توی تجاوزی که این آدم داره میکنه فقط تصور کنید. شان حتی یه کار عجیب دیگه ای میکنه. اون قسمت اندام جنسی خانم ها که بالاش موی زائد داره، اون موها رو با یه روشی شیو میکنه، شکل قلب در میاره که وقتی این خانم میره پزشکی قانونی، پلیس داشت معاینش میکنه، این موضوع رو میبینه. خیلی براشون عجیب بود که ببین این آدم چقدر سایکوپته. 2 شب اولی که این خانم خونه شان بود تمامش به تجاوز، شکنجه و کتککاری و کتک زدن و خفگی گذشت تا برسیم به شب 3. شب 3 بعد از تجاوزهای بیوقفه‌ای که شان انجام داده بود، بالاخره از هوش میره. چرا من میگم از هوش میره؟ میخوابه، ولی خوابش واقعا حالتی بود که انگار از هوش رفته بود. ببینید توی کیس های تجاوز، شخص متجاوز هم به همون اندازه شخص قربانی انرژی از دست میده، نیرو از دست میده. چرا؟
چون باید قربانی خب طبیعتا میخواد از خودش دفاع کنه، خودش رو خلاص کنه از چنگ مهاجم دیگه. پس این به این معناست که شخص متجاوز علاوه بر اون نیروی فیزیکی که باید بذاره تا تجاوز کنه، خب تجاوز و کلا سکس هم یک انرژی از آدم میگیره دیگه. سوای اون باید یه انرژی هم بذاره که قربانی رو نگه داره و نذاره قربانی فرار کنه. برای همین توی خیلی از کیس‌های جنایی ما دیدیم شخص متجاوز اول قربانیش رو بیهوش میکنه بعد بهش تجاوز میکنه، یا توی خیلی از موارد اول قربانی رو به قتل میرسونه بعد بهش تجاوز میکنه. این یکی از دلایل اصلیه، به خاطر اینکه اون شخص مهاجم متجاوز قاتل راحت میتونه اون کار رو انجام بده دیگه، نباید انرژی زیادی بذاره. خب تا اینجا که اون خانم رو نکشته بود و این خانم تا لحظه آخر مدام داشت از خودش دفاع میکرد. شان هم توی این 3 روز خیلی نیرو از دست داده بود. در حدی خوابش عمیق شده بود که حتی موبایلش کنارش بوده و زنگ میخوره و شان اصلا نمیفهمه. این خانوم فرصت رو مناسب میبینه، یواشکی میره گوشی شان رو بر میداره، میره توی دستشویی قایم میشه و با 911 تماس میگیره. تا اونجا که میتونست توی تماسش آروم صحبت میکرد با 911، میترسید که شان بیدار شه، یه جورایی ویسپر میکرد انگار. گفتیم وقتی که پلیس میاد با 2 جسد روبرو میشه. این جسدها متعلق به زنانی بودن که به شان اعتماد کرده بودن به عنوان یک مرد محترم، یک آدم درست، یک آدم نرمال وارد خونه شان شده بودن و متاسفانه هرگز نتونسته بودن نجات پیدا کنن. جونشون رو از دست داده بودن. شان به قتل رسونده بودش و همینطوری هم جسدشون رو توی یه اتاقی رها کرده بود. یکی از جسدها یه حالت جنینی به خودش داشت و هر 2 جسد در حال تجزیه شدید بودن. بعد از اینکه اجساد رو میبرن برای پزشکی قانونی، توی همون معاینه‌های اولیه پزشک ها میفهمن که هر 2 زن بر اثر خفگی جونشون رو از دست دادن. روش قتل شان کلاً خفه کردن زنان بود. بریم داخل اتاق بازجویی. شان جزو قاتل‌هایی بود که از همون ابتدا با پلیس همکاری نکرد. خیلی سخت صحبت میکرد، حرف نمیزد، حرفای پرت و پلا میگفت. اما بعد از چند ساعت بازجویی نان استاپ باهاش صحبت کردن و تحت فشار قرار دادنش، بالاخره قبول میکنه که جنایت انجام داده دیگه. بالاخره تو 2 جسد توی خونت بود دیگه، اینو میخوای چیکار کنی؟ و کم کم شروع میکنه اعتراف کردن. نکته‌ای که برای پلیسا خیلی عجیب بود این بودش که شان فقط راجع به همون 2 جسدی که توی خونش پیدا شده بود صحبت نمی‌کرد. شان شروع میکنه اشاره کردن به قتل‌های دیگه‌ای که این پرونده ها تمامش کولد کیس شده بود. پلیس ازشون هیچ مدرکی نداشت، نمیدونست کی این قتل ها رو انجام داده و تمام دیتیلی هم که راجع به این کیس ها وجود داشت، این دیتیلزی که جان داشت به پلیس میداد چیزایی نبودش که توی اخبار و منابع منتشر شده باشه. تنها خود نیروی پلیس این دیتیلز رو میدونست و شخص قاتل. حالا شان داشت به این جزئیات اشاره میکرد. شان راجع به قربانی اولش صحبت میکنه، ربکا لیسی. ربکا یک کارگر جنسی بود که جسدش رو پلیس توی مارچ سال 2015 پیدا میکنه. علت مرگش رو اووردوز اعلام میکنن، اما برای دوستاش، برای بقیه خانوم هایی که اونها هم به عنوان سکس ورکر مشغول به کار بودن و ربکا رو میشناختن، این اووردوز کردن، این مرگ یهویی خیلی عجیب بود. میگفتن که پلیس اشتباه داره میگه، ربکا اووردوز نشده. متاسفانه وقتی جسد ربکا پیدا شد، پلیس به خودش حتی زحمت درست حسابی نداد که دقیقاً صحنه رو بررسی کنه، جسد ربکا رو بررسی کنه. میگفتن که خب این زن یک کارگر جنسیه، معتاده و ارزش بررسی و نیرو و انرژی گذاشتن به پلیس رو نداره. اگر شان به این قتل اعتراف نمی‌کرد، پلیسا هرگز نمی‌فهمیدن که ربکا لیسی قربانی یک قتل بود، نه اووردوز.
دلیل صحت این اعتراف هم بهتون گفتم دیگه. پلیس باور میکنه که شان کسی بوده که ربکا رو کشته برای اینکه اطلاعات مرگ ربکا هیچ جا کاور نشده بود. یعنی اصلا این زن انقدر مرگش بی اهمیت بود که هیچ رسانه‌ای پوشش نداده بودن این خبر رو و تمام دیتیلزی که داشت شان به پلیس تحویل میداد، حتی خود پلیس همه سریاشو نمیدونست، شان میدونست. قربانی بعدی استیسی استنلی بود. استیسی برخلاف ربکا کارگر جنسی نبود، درگیر اعتیاد هم نبود. خانواده‌اش بعد از چند روز که میبینن خبری ازش ندارن، به سرعت میرن گزارش مفقودیش رو به پلیس میدن. پلیس همین گزارش مفقودی و میذاره قاطی صدها گزارش مفقودی دیگه‌ای که داره و نمیدونسته که عملا باید حالا کجا دنبال استیسی بگرده تا اینکه وارد خونه شان میشن و جسد استیسی رو پیدا میکنن. همونطوری که گفتیم هر دو جسدی که توی خونه شان بود بر اثر خفگی جونشون رو از دست داده بودن. قربانی بعدی شان الیزابت بود، الیزابت گریفت. الیزابت هم مرگ با خفگی براش به وجود اومده بود. اطلاعات زیادی راجع به گذشته الیزابت وجود نداشت که من الان بتونم بهتون بگم که کی بود، چی بود، چه جوری اصلا با شان آشنا میشه، چه گذشته‌ای داشت، چه بک‌گراندی داشت. شان اسم قربانی بعدی رو به پلیس میگه، کندیس کانینگهم. و حالا برای این که به پلیس ثابت کنه واقعا این قتل خودش انجام داده، میگه بیاین من میبرم بهتون نشون میدم که کجا این زن رو جسدش کجاست. در واقع نیروی پلیس رو میبره، میرن پشت یه خونه متروکه‌ای و درست همونطوری که شان گفته بود پشت آوارای اون خونه یک جسد نیمه سوخته وجود داشت. بعد از اینکه جسد رو میبرن برای معاینه های بیشتر، تحقیقات بیشتر، میبینن بله جسد متعلق به کندیسه و شان متاسفانه درست گفته. این قتل هم کار شان بوده. قتلی که اصلا پلیس خبر نداشته پشت اون خونه یک جسدی وجود داره. نفر بعدی به اسم دانا لاری. شان ادعا میکنه که سال 2006، ببینید قتلاش حدوداً بازه زمانی تو 2016 یعنی 10 سال پیش، میگه که یکی دیگر رو کشته به نام دانا. وقتی که پلیس شروع میکنه راجع به این اسم بیشتر تحقیق کردن، به داخل دیتابیس به یه سری اطلاعاتی میرسه و میفهمه که بله یک زنی چندین سال پیش به قتل رسیده، کولد کیس شده پروندهش، هیچ کسی هیچ اطلاعات دقیقی نداشت که چه کسی قاتله. خب نمونه دی ان ای و مشخصات دانا همه توی سیستم وجود داشت و مجدد اطلاعاتی که شان داشت به پلیس میداد اطلاعاتی بودش که فقط شخص قاتل میدونست. نکته ناراحت کننده در رابطه با دانا این بود که وقتی که به قتل رسیده بود یک دختر 1 ساله و یک دختر 5 ساله داشت که از همون ابتدا هم پدر این بچه ها قبول نکرده بود سرپرستی اینا رو به عهده بگیره و عملاً بعد از این 2 دختر بعد از مرگ دانا بی خانواده شده بودن، بی سرپرست شده بودن و سپرده شده بودن حالا به مراکزی که مخصوص کودکان بی سرپرسته. دانا هم سکس ورکر نبود، یک زنی بود که درگیر مسائل مالی بود. احتمالاً حالا بر اساس گفته های خودشان و چیزی که ما تا الان تجربه‌ای که ما توی کیس های جنایی به دست آوردیم، دانا فکر میکرد با یک آدمی آشنا شده که میتونه کمک حال خودش و بچه هاش باشه. پیش خودش فکر میکرد که شان یه آدمیه، یه مردیه که میخواد آینده خوبی رو براش بسازه. خبر نداشت که قراره بمیره توسط این مرد و بچه هاش هم بی سرپرست بشن. خب شان خیلی خوب داره با پلیس همکاری میکنه، درسته؟ یک عالمه اطلاعات به پلیس داده، یک عالمه کیس حل نشده رو حل کرده، اما قرار نیست همینطوری پیش بره. بعد از اینکه تمام این اطلاعات رو میده، چند روز بعد بازی در میاره. به نیروی پلیس میگه من همه اعترافاتم رو پس میگیرم، من وکیل نداشتم و شما هم منو تحت فشار قرار دادید که حرف بزنم. خیلی عجیبه، تو
نیروی پلیس رو بردی، جای جسد رو بهش نشون دادی، تو دیتیلزی به پلیس دادی که خود نیروی پلیس هم اونا رو نمیدونسته. بعد الان یهو دیگه میخوای تمام این اعترافات رو پس بگیری و بگی که اعتراف پس گرفته یعنی چی؟ یعنی همه این حرفایی که زدم اشتباه بوده. چه اشتباهی؟ جسد نشون دادی. به هر حال اعلام بیگناهی میکنه و الان باید دادگاه‌های طولانی براش برگزار شه. دادگاه‌ها شروع میشه. خب شان اینجا حرفاش رو پس گرفته دیگه، اما به این معنا نیست که بگه اوکی آخ حیف شد حرفاتو پس گرفتی، پس برو تو یک مرد آزادی، برو به زندگیت برس. اوکی باشه، تمام اعترافاتی که کردی و پس میگیری، اما اون دوتا جسدی که توی خونت خود نیروی پلیس پیدا کردن که نمیتونی پس بگیری. اون یک قربانی تجاوز که 3 روزه تمام داشتی شکنجهش میکردی رو که نمیتونی پس بگیری. پس حالا توی دادگاه باهاش کار داشتن. دادستانی هم پروندهشو بر اساس همینا شروع میکنه. میگه باشه تو اعترافات قتل‌های قبلی تو پس گرفتی، خیلی خوب بیا به این 2 فقره قتل خشن که انجام دادی و این آدمربایی و تجاوز جنسی متعددی که به این زن اتفاق افتاده کردی، اینها رو ما توی دادگاه میخوایم با هم بررسی کنیم. خب تماس 911 وجود داشت، این تماس توی دادگاه پخش میشه. دادستانی هر مدرکی که داشت رو توی دادگاه ارائه میده. به جز تمام اینا شان 23 فقره جرم دیگه هم داشت که شامل جنایات درجه اول، درجه دوم یا درجه سوم بودن. اتهاماتی مثل شکستن در و ورود غیر مجاز به جایی، دزدی، دستکاری مدارک. یادتونه گفتم در طول زندگیش این آدم خلاف‌های کوچک و بزرگ زیاد می‌کرد. طبق معمول تیم وکلاش، طبق معمول من از اونجایی میگم که اگه پرونده‌های قبلی رو با من همراه بوده باشید، ما این ادعا رو از وکیل‌ها خیلی زیاد می‌بینیم. میگن که نیروی پلیس شان رو تحت فشار قرار داده بود، اعترافات درستی نبود، ما به عنوان وکیل حضور نداشتیم و این آدم دیوونه است. ادعای جنون میکنه. اما دادستانی این حرفا تو سرش نمیرفت. خیلی سفت و سخت وایساده بود. داشت برای قاضی، برای اعضای داخل دادگاه، برای هیئت منصفه صحبت میکرد، مدارک رو ارائه میداد و میگفتش که ما مدارک و شواهد وحشتناکی از این آدم داریم. چیو این آدم میگه جنون و نمیدونم من اعترافاتمو پس میگیرم. اصلا بیس صحبت‌های دادستانی برای این بود که بتونه حکم اعدام واسه شان بگیره. سوای این که تو گناهکاری که اصلا این به کنار، تو شکی نیست، حکم اعدام هم به این آدم بدن. تلاش وکلاش خیلی نتیجه‌ای نداشت که بتونن بگن آره این آدم دیوونه است و ادعای جنون. اون توی تمام قتل‌ها گناهکار شناخته شد. در جریان دادگاهشان هم یه سری اتفاق میفته. یه سری شایعه شان درست میکنه، به خبرنگارها میده. شایعه که میگم یعنی دروغ، علنا دروغ به خبرنگارا میده. خب خبرنگارا هم سازمان‌های خبری هم بیشتر تو فکر اینن که فقط یه چیزو انتشار بدن دیگه. وکلاش و دادستانی دستور صادر میکنن که این آدم اصلا دیگه حق نداره با رسانه ها ارتباطی برقرار کنه. دادگاهایشان چند سال طول کشید. من سعی کردم حالا با خلاصه ترین روش ممکن براتون تعریف کنم که خسته نشید. در طول این دادگاهاش اصلاً یک بار هم اظهار پشیمونی نکرد، هیچ ندامتی، ناراحتی نشون نداد. بالاخره سال 2018 حکم نهایی رو براش اعلام میکنن، اعدام. و نه از اون اعدامایی که حالا چند سال بره زندان، بعد از گذروندن یه چندین سال اعدام براش صورت بگیره. قرار بود توی چند هفته آینده حکم اعدامش اجرا شه. اما شان به محض اینکه حکم اعدامش رو میشنوه درخواست تجدید نظر میزنه. خب این درخواست تجدید نظر زدنش باعث میشه که دوباره چند ماه حکم اعدام به تعویق بیفته. توی این پروسه تجدید نظره که بود، میگه یه معامله‌ای باهاتون میکنم با نیروی پلیس. ما الان رسیدیم به مارچ 2019. میگه من میام
به تمام قتلام رسما اعتراف میکنم توی دادگاه. خب همه اعترافاتش رو پس گرفته بود دیگه و الان این حکم اعدامی که گرفته بود به خاطر همون 2 جسدی که توی خونش پیدا کردن و اون اقدام به قتل، اون تجاوز جنسی که 3 روز تمام داشت برای اون قربانی خانم انجام میداد، به خاطر اینا حکم اعدام گرفته بود. میاد میگه من به اون قتلایی هم که توی اتاق بازجویی به پلیس گفتم و پس گرفتم، به همه اینا رسما اعتراف میکنم و حکم منو از اعدام تغییر بدید به حبس ابد بدون آزادی مشروط. اون که من فقط نمیرم. برای بقیه اتهاماتی هم که به من وارد شده، مثل همون خلاف‌ها و دزدی‌های کوچیک و اینا، 17 سال حبس اضافه کنید. معاملش رد میشه. پلیس میگه ما اصلا نیازی نداریم تو حالا اعتراف بکنی یا نکنی. اون چیزی رو که ما باید از زبون تو میشنیدیم شنیدیم. حالا مهم نیست تو برگشتی گفتی من اعترافاتم رو پس میگیرم. تو به ما اطلاعاتی رو دادی که علنا چندین کیس کولد کیس رو به اصطلاح پرونده های سرد شده رو حل کردی واسه ما. حالا چه نیازی است بیا اینا رو کتبی بنویسی تو دادگاه اعلام کنی؟ نه خیر، نمیخوایم، معاملت مال خودت. اما خب همین پروسه‌ای که تجدید نظر زده بود و میاد معامله‌ش رو با پلیس بیان میکنه و پلیس به هر حال راجع به این معامله فکر میکنه و بعد مخالفتش رو اعلام میکنه، اینا چندین ماه طول کشید. یعنی ما الان رسیدیم به سال 2020. دوباره توی سال 2020 به حکم اعدامی که بهش دادن شکایت میزنه، میگه من این حکم رو قبول ندارم، این حکم عادلانه نیست. چه عدالتی؟ من نمیدونم وقتی برای قاتل‌های به خصوص سریالی پای جون خودشون که میاد وسط یهو یاد عدالت میافتن. یعنی جون آدم‌ها لحظه‌ای براشون ارزش پیدا میکنه که جون خودشون در خطر. اون موقع میفهمن که شما نمیتونی همجوری را بری به جون آدم‌ها رو بگیری. بالاخره به هر حال این تجدید نظر رو که میزنه، قاضی توی پروندهش یه چیزی رو ضمیمه میکنه که بابا انقدر تجدید نظر نزن. میگه قتل‌هایی که این آدم انجام داده، جنایاتی که مرتکب شده، جزو خطای غیر قابل بازگشته. آقا جان انقدر تجدید نظر نزن، به چه زبونی بهت بگیم؟ خب پس مجدد این تجدید نظرش، همین اعتراضی که به حکم قاضی زده بود، رد میشه. قراره توی 19 مارچ 2025 اعدام شه. ببینید چقدر این آدم بازی در آورد، در صورتی که همون چند سال فکر کنم 2018 بود دیگه حکم اعدامش رو اعلام کردن و میخواستن چند هفته بعد اعدامش کنن. همون موقع میتونست اعدام شه، انقدر بازی در آورد. قرار میشه که 19 مارچ 2025، یعنی ما الان توی سال 2024 هستیم، حدوداً 1 سال دیگه اعدامش انجام بشه، صورت بگیره. روش اجرای اعدام هنوز مشخص نیست، چون اون ایالتی که ایالت اوهایو که شان داخلش توی زندانه، از سال 2020 دیگه از تزریق سم استفاده نمیکنه برای روش اعدام. حالا باید ببینن که این آدم چه روش جایگزین رو براش انتخاب کنن. پرونده شان به اتمام رسید. من فکر نمی کنم دیگه اجازه حتی تجدید نظر زدن داشته باشه و احتمال خیلی زیاد اعدام براش انجام میشه. اما هر خبر جدیدی که راجع به پروندهش به وجود بیاد قطعاً شما رو آپدیت خواهم کرد. هیچ فیلمی از جنایات این مرد متجاوز و قاتل ساخته نشده. یک مستند ازش وجود داره، اگر که علاقه داشتید میتونید ببینید و 3 کتاب راجبش نوشتن. اگر به مطالعه کردن علاقه دارید و ژانر جنایی جزو کتاب‌های مورد علاقتونه، این 3 کتاب رو هم میتونید بخونید. من چند ثانیه عکسشون رو براتون میذارم. ممنون که با یک پرونده جنایی دیگه همراهی کردید من تمام اطلاعاتی که در رابطه با شان گریت، پرونده شان گریت وجود داشت رو براتون جمع آوری کردم و امروز گفتم. ممنون از تمام حمایت هاتون. اگر توی اطرافیانتون دوستانی رو دارید که به سبک جنایی علاقه دارن، خوشحال میشم چنل من رو معرفی کنید. اگر فراموش کردید لایک کنید، لایک شما انرژی برای من و تیمم، و سابسکرایب رو هم چک کنید. بعضی از دوستان توی
کامنت گفتن به خاطر موضوع VPN گاهی اوقات سابسکرایبی که میکنن میپره و این باعث میشه که شما ویدیوهای منو چند تا در میون از دست بدید. برای محکم کاری اگر زنگوله رو بزنید فکر میکنم واقعا دیگه سابسکرایبتون نپره، چون یوتیوب میبینه که شما خیلی به این چنل علاقه دارید که اون نوتیفیکیشن، اون زنگوله رو هم آن کردید. دمتون گرم، خیلی باحالید. به زودی تو پرونده بعدی میبینمتون.